This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 47. Exercise 47. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. هستن، هستن، هست، هست، است، است، بودن، بودن، بود. بود. من فردا شب تا ساعت 9 در خانه هستم. من فردا شب تا ساعت 9 در خانه هستم. من فردا شب تا ساعت 9 خونه هستم. من فردا شب تا ساعت 9 خونه هستم. تو 4 سال بزرگتر از من هستی. تو 4 سال بزرگتر از من هستی. تو 4 سال بزرگتر از منی. تو 4 سال بزرگتر از منی. چیزی آنجا هست؟ چیزی آنجا هست؟ چیزی اونجا هست؟ چیزی اونجا هست؟ بله، یه چیزی اونجاست. بله، یه چیزی اونجاست. من و آقای عسکری دوست هستیم. من و آقای عسکری دوست هستیم. من و آقای عسکری دوستیم. من و آقای عسکری دوستیم. شما و خانم پروین داوری خواهر هستید. شما و خانم پروین داوری خواهر هستید. شما و خانم پروین داوری خواهرین. شما و خانم پروین داوری خواهرین. بچه های آقای سالار زیبا هستند. بچه های آقای سالار زیبا هستند. بچه های آقای سالار زیبان. بچه های آقای سالار زیبان. چرا لباسش کثیف است؟ چرا لباسش کثیف است؟ چرا بابک ساعت 11 صبح خانه است؟ چرا بابک ساعت 11 صبح خانه است؟ چرا بابک ساعت 11 صبح خونه است؟ چرا بابک ساعت 11 صبح خانه است؟